بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به آنها بپردازیم. اولین سوالی که با توفیق و عنایت الهی برنامه را انشالله باش آغاز خواهیم کرد اینی که برادری فرمودند، سوالشون به این گونه مطرح فرمودند که اگر کسی بعد از خواستگاری و تعیین مقدار مهر و اما قبل از عقد عروسیشون به هم بخوره، اما ایشون پول یعنی مقدار مهر رو که در حد طلا مشخص شده اون مبلغ رو به اونها بپردازه و خانواده عروس با اون مبلغ طلا رو خریداری کنند، یعنی به اون مقدار معین شده طلا بخرند. و بعد میگه اما قبل از مراسم عقد، بستن عقد و عروسی، میگه که برنامه به هم میخوره و از همدیگه جدا میشن. الان آن مقدار اون طلایی که خریده شده به عنوان مهر میبایستی به این آقا بر بگرده، یعنی بر بگرده به داماد، یا اینکه همون مبلغی که پرداخته. میگه با اینکه قیمت طلا در از اون روز که ایشون پرداخت کردن تا امروز افزایش پیدا کرده. بله، خب مشخص شد ظاهرا این که فردی خواستگاری کرده و حتی شروط مهر رو به هر حال بحث شده و مهر تعیین شده و قبل از که عقد بسته بشه ایشون این مبلغ رو پرداخت کردن که به عنوان مهر برای خودش تهیه کنه. اما حالا توفیق نیافتند که این خواستگاری به هر حال به آخر برسونن. دیگه تقدیر این بوده که از هم جدا بشن. حالا این مبلغ که پرداخت کرده و با اون مبلغ طلا خریده شده، آیا فکر کنید که حالا چند تا علنگو بوده مثلا، یا اینکه یک رقم خاصی از طلا بوده، آیا این طلاها با اون قیمتی که پرداخت کرده از آن مرد خواهد بود یا نه اینکه طلا مال خود دختر هست و قیمتی که پرداخت کرده فکر کنید مثلا حالا مهریه بوده، مثلا حالا ما حد شرعیشو میگیریم زیاد نمیگیریم، میگیم که مثلا 30 میلیون تومان مهر بوده. آیا این 30 میلیون که طلا خریدند، این طلا به مبلغ 30 میلیون اون زمان که پرداخت کرده از آن مرد هست این طلا، یا اینکه طلا مال دختر هست و 30 میلیون تومان تنها برمیگرده به داماد؟ با این تفاوت که طلا الان همونطور اگر بخوان بفروشن شده مثلا 50 میلیون 20 میلیون افزونی پیدا کرده، مثلا افزایش پیدا کرده. خدمت شما که عارضم این که میدونید که مهر حق شرعی زن خواهد بود که بعد از بستن عقد و جشن عروسی به صورت کامل مستحق خواهد شد. و اگر عقد بسته بشه و عروسی صورت نگیره، طبعا نصف اون نصیب اون زن خواهد شد، اون دختر خواهد شد. یعنی اگر طلاق واقع بشه بعد از بستن عقد و قبل از عروسی، فنصف ما فرطتم به نص قرآن، این که اگر شما زن رو طلاق بدید و قبل از اینکه اونها رو به هر حال با اونها مقاربتی داشته باشید شرعی، در اینجا میگه که و مهر معین کردید نصفش مال اونه. اما اگر که هیچ عقدی بسته نشده شرعاً و طبعا من باب اولا بعد از این دی عروسی هم صورت نگرفته، مهری وجود نداره، زن حق مهری نداره، زیرا که هنوزا به عنوان همسر شرعی اون محسوب نمیشه، به عنوان مجرد خواستگار این که معین شده فقط. اما اینکه زنش باشه شرعاً نخیر، از شرعاً عقدش به عقد ایشون در نیومدن و ایشون زن شرعی اون مرد محسوب نمیشن، پس هیچ حقی نداره از مهر، ولو این که مهر مشخص شده باشه، اتفاق شده باشه
معنیش اینه که اگر زن شد این مهر خواهد گرفت، این چیز رو به عنوان مهر نصیبش خواهد شد، نه این که حالا این مستحق خواهد بود. حالا این مرد مبلغی که پرداخت کرده طبعا این به عنوان حالا این که خودش بره اون رو تهیه کنه مهر رو، فکر کنید که خانواده عروس رو، مادر عروس، دختر خود عروس یا اینکه به هر حال خواهرش این رو به عنوان توکیل وکالت بهشون داده که به جای او بخرند اون چیزی که میل خودشون باشه، تا به هر حال جنگ و جدلی بعد از اون پیش نیاد. به هر حال ایشون به عنوان وکیل این آقا رفتن اون چیز رو خریدن و این جایزه و این درسته و الان هم به عنوان یک امانت در دست اونهاست و در دست اونها بوده تا اینکه این مطلب به پایان برسه، این موضوع به آخر برسه. خب حالا نشده، طبیعی است که این امانت به صاحب امانت باید برگرده، یعنی اون مبلغ یا اون مهری که تهیه شده اون مال اون مرد هست و باید بهش برگرده. حالا اگر خریده نشده چیزی، همون مبلغ به همون صورت مونده، طبعا اون مبلغ برخواهد گشت. اما اگر با اون مبلغ این طلا رو خریدن و خبر مرد کردن، بهش گفتن به داماد که ما اینو خرید کردیم بیا ببین، مثلا به عنوان مثال، حالا مرد دیده و خودشون هم میدونن که با پول اون این خریدن به عنوان این که مهر رو پرداخت کنن، الان که موضوع به آخر نرسیده و به هر حال این مسئله پایان نیافته، دیگه اون امانت رو باید برگردونن به شوهر. پس همون طلا به اون صورتی که خریدن، ولو این که این قیمتش در این روزها افزایش پیدا کرده باشه، بازم چیه؟ برمیگرده به شوهر و اون امانتی است دست اونها و مال اون مرد هست و باستی چیه بهش برگردونن. اینطوری است که اونها بگن حالا دیگه اون زمان که ما خریدیم به عنوان مثال مبلغ 30 میلیون بوده، الان 50 است، دیگه ما این مابقیشو به اون بر نمیگردونیم. نه خیر، خب شما که وارد به هر حال تجارت نشودین که حالا بخواید که نصف درآمد رو بگیرید. نه خیر، این امانت بوده و شما از اون امانت که همچنان که تحویل گرفتید بایستی برگردونید، حالا چه خودش باشه چه اون چیزی که قرار شده تهیه کنید. حالا این مشخص هست و معلوم هست، دیگه زیاد بهش دنبالش ندیم. برمیگردیم به سوال بعدی که مطرح شده. برادر میفرمایند که کسی که روزه باشه و اگر خود ارضایی کنه کفاره هم دارد یا نه؟ میدونید که این مسئله خود ارضایی طبعا شرعا حرام هست و جایز نیست و به نص قرآن طبعا. و حالا چه رسد که این شخص در حال روزه باشه. اما ببینید مسئله در حال روزه این کارو کردن فرق میکنه. اگر در ماه مبارک رمضان باشه طبعا گناه کبیره مرتکب شده و توبه میبایستی بکنه از اون چیزی که پیش اومده و براش به هر حال حالا صورت پذیرفته و همچنین قضا داره که قضاش هم میبایستی واجبش هست که انجام بده و بره. اما کفاره نزد جمهور فقها کفاره نداره، زیرا که کفاره در شرع موضوعش معین بوده و همون مقاربت جنسی است که صورت بپذیره و نزد جمهور فقها این صورت به هر حال مقاربت صورت نگرفته، پس کفاره نداره. اما گناه مرتکب گناه کبیره شده و نیاز به توبه داره و قضا هم داره. نزد امام مالک طبعا این هست که کفاره هم داره اگر در ماه مبارک رمضان باشه، بنا به حد حرمتی که در این ایام به وجود اومده و پس لازم هست که از نزد امام مالک این کفاره هم بپردازه. اما نزد جمهور فقها کفاره نداره، اما گناه هست، حرام هست و توبه میبایستی بکنه و همچنین قضا رو بگیره. اگر در غیر از ماه مبارک رمضان باشه طبعا ایشون این فعل خودش حرام هست که مرتکب گناه میشه انسان اگر انجام بده، این اولش ثابت هست. اما اینکه قضا داره، اگر روزه فرض بوده که قضا میکرده طبعا خب این پایان نیفته، قضاش رو انجام نداده، پس اون قضا مازال براش چیه؟ براش باقی هست. این فکر پیش نیاد که حالا این روز که خواسته قضا بره و نتونسته و به هر حال باطل کرده،
اون غذای اولی هست این غذای دومی هم براش پیش میاد. نه، چنین چیزی نیست. بلکه همون غذای اول که باقی مونده براش هست و باقی میمونه تا اینکه درست و به نحو احسن چیکار کنه، این عبادت رو به جا بیاره. اما مرتکب گناه شده و مرتکب حرام شده، کفاری که طبعا من باب اولا نیست، زیرا که در ماه مبارک رمضان هم نبوده. و بد نیست که به این مسئله هم اشاره کرد، حتی اگر کسی قضای ماه مبارک رمضان داشته باشه در یکی از روزهای سال غیر از ماه مبارک رمضان، طبعا که قضا نداره، در ماه نمیشه قضا کرد بلکه ادا به حساب میاد. حالا کسی میخواد قضای ماه مبارک رمضان رو بگیره، در هر روزی میخواد باشه، اگر هم مقاربتی انجام بده کفاره باز نداره. این کفاره مرتبط هست به ماه مبارک رمضان. هر کسی این فعل رو انجام بده در ماه مبارک رمضان در حالی که روزه باشه، در حالی که روزه باشند، خود مرد روزه باشه، باز این چیه؟ کفاره حتما ثابت میشه و غیر از کفاره گناه و قضا هم وجود داره. اما در غیر از ماه مبارک رمضان پس به جز قضا کفاری نیست و کفاره وجود نداره. اما نمازهای اگر روزه سنت باشه که فقط گفتیم این فعل حرام هست، اما باز کفاره نداره و قضا هم نداره. روزه سنت باز قضا نداره. این سال دوم ما. برمیگردیم به سال سوم که برادری پرسیدن با سلام، چرا فواید بانکی، فایده‌ای که بانک‌های اسلامی میدن به هر حال میگن که این درست هست، ولی فایده‌ای که بانک‌های دیگر به اعضای خودش میده، از مساهمش میده، میگه که این درست نیست. تفاوتشون مگر چی هست؟ خب مشخصه، خودتون فرمودید این بانک اسلامی هست و اون بانک غیر اسلامی است. این نه در شعار هست بلکه در عمل میتونه باشه و در عمل هست. حتما بانک اسلامی یعنی با اون استثماری که داره میکنه بر اساس قانونی که شریعت وضع کرده میره، یعنی اساسش بر اصل تبادل کالاست، خرید و فروش هست، در حال بیع و شراء هست. اما بانک های غیر اسلامی اساس استثمارشون بر این به هر حال خالصه نمیشه، بلکه شاید بگیم که بیشترین معامله اونها بر اساس قرض دادن و زیاده گرفتن هست، بر اساس به هر حال به دست آوردن فواید از هر روشی که میخواد باشه، محدود نیستن و مقید نیستن. اینجاست که میدونیم حتی در ایام ما معمولا بانک ها تماس میگیرن که ما میتونیم بهتون وام بدیم، به هر حال اون مبلغی که شما حقوق دارید بلکه 20 برابر 30 برابر ما به وام میدیم و میتونید از این وام به هر حال از این فایده ببرید. بهرش خیلی کم هست یا به این صورت هست. و بعد میخوام بگم اینو خدمتتون عرض کنم که بر بانک های غیر اسلامی یعنی درآمدشون بر اساس رباست و خداوند میفرماید که احل الله البیع و حرم الربا. پس اون چیزی که بر اساس شریعت و داد و ستد و اینا باشه، خرید و فروش باشه، خب فوایدش درست هست و صحیح هست و مشروع هست، شما میتونید بگیرید و زیرات که بر اساس قرارداد که. اما غیر از اون این بر اساس رباست و درآمد ربا و این جایز نیست و حرام هست شرعاً. ظاهراً ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه ها رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. برمیگردیم به سوالاتی که برامون اومده. سوال جدیدی باز میکنیم و اون این که برادر میفرمایند اگر کسی چند همسر داشته باشه و بخواهد با یکی از اونها که حالا نوبت خود اون هم باشه یک گردش داشته باشن، سفر چند روزه یا سفر یه روزه یا 2 روزه داشته باشن، آیا اون مرد گناه داره و فرق گذاشته بین اونها؟ اگر توضیح بدید ممنون میشم. خدمت شما که عرض کنم برادرم، طبیعی است که واجب مردی که چند همسر داره واجبشه که عدالت کنه و عدالت پیشه کنه و طبعا عدالت بر حالا نمیگیم بر محبت قلبی است، زیرا که بعضی مسائل انسان به خودش بر نمیگرده. اما اون چیزی که به دست شماست، این رو ایام رو تقسیم کردن و سفر کردن و نحوه نفقه بر اساس عرف، همه این چیزا چیه؟
لازم شماست و واجب شماست و من جمله آن چیزی که به هر حال بیان شد که میبایستی شما رعایت کنید مسئله سفر هست. میدونید که اگر شما با یکی از اینها سفر کنید بدون اجازه اونها و بدون اینکه به هر حال یک اصل و عذر شرعی داشته باشین، طبیعی است که این امر باعث خلاف و شقاق و نفاق و جنگ و جدل و دعوا میشه که برای خود شما هم شاید خسته کننده باشه. اینجاست که سزاوار هست به این مسئله حالا اونها جمع بشن، با اونها بنشینید و از اونها اجازه بخواهید، علت رو بیان کنید. اما این چنانچه که میفرمایید یک گردش هست و یک سیاحت هست و یک خوشگذرانی است، هیچ به هر حال ضرورتی ایجاب نکرده که شما این رو اختیار کنید اون یکی رو نه. حالا این طبعا علما فرمودن که جایز نیست، چنانچه خدمت عرض کردم شاید سبب به هر حال خلاف و اینها بشه. میبایستی در این صورت یا اینکه به اونها بفهمونید که حالا من به عنوان مثال تقسیم کارم برای زندگی و برای خونه اومدن شاید یه هفته باشه، یه هفته خونه این زن، یه هفته خونه اون زن، یا اینکه 3 روز اینجا 3 روز اونجا مثلا. اگر چنین چیزی باشه خب بهش میفهمونید که من الان حالا ایشون به علت نیاز به سفر دارن، من برای 2 روز میرم سفر با ایشون، انشالله برگشتم یا وقت دیگر حتما نوبت شماست. خب یه اتفاقی صورت بپذیره خیلی جالب هست، اما بدون اینکه حالا اتفاق و انصافی باشه درش، طبعا این جایز ندونستن فقها و لازمه که به یک نحوی برخورد بشه، برنامه ریزی بشه که دیگری احساس حقارت و ظلم و اینا نکنه. میتونست که یا بگیم که خب بهتره بگی که من یک سفری دارم نمیدونم بعدش کی باشه، اگر شما اجازه بدید بدون که من کسی اختیار کنم یه قرعه بندازیم به اسم هر کسی اومد مثلا، به نحوی که چی خودشون هم بدونن که حالا هیچ اختیاری توسط شما نبوده که شما دیگری رو بر دیگری برتری دادید. این نحوه شاید بهترین نحوه باشه و امام نووی رحمه الله در این باره میفرماید که قرعه انداختن، یعنی این که در بین اونها اختیار بر اساس قرعه باشه، این نزد ما چیه؟ میگه واجبه، یعنی خلاف اون گناه هست و سزاواره که بر اساس این برنامه ریزی بشه تا هیچی دیگری رو بر دیگری به هر حال ترجیح داده نشه. هرچند که خب بعضی از علما فرمودن که ایشون میتونن بر اساس حالا مزیت هایی که دارن، یکی حالا در سفر زرنگتر هست، به هر حال خفیفتر هست یا مشکلاتش کمتره، دیگری نه شاید نیاز به خیلی چیزای دیگه داشته باشه، حالا میتونه اون اختیار کرده امام مالک هست. اما عموما جمهور بر این هستند که میبایستی بر اساس یک معیاری باشه که دیگران رو بر علیه شما نشوراند. این خیلی مهم هست. البته هم مثل قرعه و اینا باشه خیلی اولاتر و افضلتره. خب سوال بعدی ما که برادر میفرمایند اگر زن و شوهری با تماس ویدیویی در حالا نیمه لخت همدیگر رو مشاهده کنند و صحبت کنند، در شریعت یا در دین مشکلی هست؟ یعنی گناه دارند یا خیر؟ ببینید برادران، بین دو همسر، بین زن و شوهر هیچ موانعی وجود نداره، نه در حالا لمس کردن، نه در نظر انداختن، نه در حالا هر چیزی که میخواد باشه. خداوند میفرماید والذین هم لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم. اونهایی که وصف مؤمنینی که اونهایی که خودشون رو نگه میدارند و در حال با هر کسی نمینشینن و نمیروند مگر با همسرانشون و اون کسانی که به ملک یمین در آوردن. و رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که احفظ عورتك الا من زوجتك او ما ملكت يمينك. عورتتو نگه دار، یعنی به هر حال در دسترس همه قرار نده، چه در دیدن، چه در نظر انداختن و چه در لمس کردن، اما غیر از زنت و ملک یمینت، یعنی اون کسی که شما با پول خودتون خریدید. در زمان قدیم بوده، حالا کاری بهش نداریم، به ملک شما در اومده. اینها شما میگه آزاد هستین که حالا انسان نظر بندازه و ببینه، حالا مباشر باشه غیر مباشر باشه و از هر جهت
موانعی وجود نداره بین همسر و جایز هست و درست هم هست. اگر در حضور و در محضر باشه و این باعث علاقه بیشتری باشه و به هر حال محبت اضافی باشه، شاید خیلی مطلوب هم باشه، شرعاً مطلوب هم باشه. اما اگر با این وسایل امروزی که وجود داره، حالا از تماس ویدیویی و اینها، شما بخواید این کار رو بکنید، ببینید یک شاید مشکلات خاص خودش رو داشته باشه و اون چیزی که من و شما شاید الان در ذهنمون نباشه و اینکه شاید مرکز به هر حال که از این طریق به هر حال اینها برنامه رو برای ما پخش میکنن و میفرستن، اینها چه بسا این مرکز به این مسائل دست پیدا کنه یا اینکه به هر حال براشون ارسال بشه یا اینکه اونها تسلط داشته باشن بر این مسائل و بر عوراتش من و شما و دیگران خدای ناخواسته چیکار کنن، به هر حال تسلط پیدا کنن و ببینن. خب از این جهت چون ما شاید در امن نباشیم، از این جهت بگیم شاید درست نباشه و صحیح نیست. اما این که خود برای شوهر نظر بندازه، برای همسرش هر جایی از بدنش و همچنین همسر هر جایی از بدن شوهرش رو بخواد نگاه کنه، مانعی نداره شرعاً، مشکلی هم پیش نمیاد. اما مشکل اینه که ببینید ما با وسایل داریم این به هر حال این کار رو انجام میدیم، چه بسا این وسایل وسیله‌ای باشه که در دست دیگران و در تحت سیطره دیگران باشه و خیلی مسائل رو ازش در بیارن و این میگم که شاید بگیم که صحیح نیست و جایز نیست یا سزاوار نیست که انسان با این گونه با این وسایل ها بخواد این گونه با همسر خودش رو به هر حال صحبت کنه یا اینکه همدیگه رو مشاهده کنن که چه بسا آینده تاریکی داشته باشه. فلا حول ولا قوة الا بالله. خب سوال بعدی ما برادر میفرمایند که میگویند در صف جماعت نماز اگر پشت سر امام اگر در صف ستونی باشه نماز نبندید که حالا میگن مکروه هست یا چیزای دیگه. خب الان که با این اوضاع کرونا معمولا صفهای نماز فاصله انداخته میشه بین افراد، حالا باز در صف اگه ستون باشه هم مکروه هست، یعنی وجود ستون مکروه هست یا اینکه ایجاد فاصله. خب سوال قشنگی است برای خصوصا درست میفرمایند وقتی که ما امروزها مسجد میریم میبینید که حالا نمازگزاران ما طبعا مطلوب هست ازشون که با فاصله نماز بخونن پشت سر امام. مثل قبل از زمان این بلا یا در زمانی که عافیت بوده معمولا انسان ها در نماز چیه؟ دوش بی دوش در کنار هم قدم به قدم همدیگه می ایستند و نماز می ایستادند و نماز می خوندن. اما امروزها با فاصله این نماز خونده بشه پشت سر امام. حالا اگر در این صف یه ستون باشه بین فرد و فرد دیگه، اون حکم بازم به هر حال جریان پیدا میکنه، یعنی همون کراهت داره یا نداره. خدمت شما چیزی که عرضم اون چیزی که سبب کراهت شده ایجاد فاصله هست بین نمازگزار. در اصل مطلوب اینه که صف و صفوفکم صف را درست ببندید تا اینکه کل بنیان مرصوص باشه، یعنی جمع به همدیگه تکیه زده شده و اینکه در دوش به دوش همدیگه. این مطلوب است در نماز که انسان بایسته و نمازش رو بخونه پشت سر امام. حال وقتی که موانع شرعی به وجود بیاد مثل امروزها که برای حفظ نفس، برای اینکه انسان از به هر حال شرایط بیماری جلوگیری کنه و از انتشار این وبا به هر حال سبب انتشار وبا نباشه، چیکار میکنن؟ فاصله میگیرن دیگه و معین شده که به هر حال 1 متر یا کمتر یا بیشتر چیه در مسجد در کنار هم از همدیگه فاصله بگیرن. حالا وقتی این مطلوب باشه دیگه اون حکم کراهت اگر ستون واقع بشه پیدا نمیکنه، زیرا که به هر حال الان این وجود داره، این فاصله و این مشروع هست. این فاصله اصلا الان دیگه شاید لازم باشه، اگر برعکس این باشه شاید گناه باشه، شاید، زیرا که هر چند انسان به هم دیگه نزدیکتر باشه سبب انتشار به هر حال این ویروس خبیث چیه؟ بیشتره. اینجاست که مطلوب اینه، شرعاً مطلوب اینه که انسان برای حفظ خودش و حفظ دیگران از این بیماری و از انتشار این بیماری چیکار کنه؟ دوری کنه از هم دیگه. خب این مشروع هست در صف نماز. پس حالا دیگه میگیم که وجود ستون در بین این افرادها
اشکالی ایجاد نمیکنه. پس نمیگیم که حالا دیگه مکروه از زیرا که صف اینها با هم دیگه چیه از هم دیگه گسسته شده صفشون. نه خیر، این اصل بر اینه که فاصله داشته باشن، پس هیچ مشکلی وجود نداره. بله چیزی نبود، همونه که مانی در حدیث هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی گفته بودن نزدیک هم بشید، میگه صحابه اینقدر با هم دیگه نزدیک بشدن در نماز که چیه دوششون به دوش دیگری به هر حال اصابت میکرد یا پاهاشون به پاهای دیگه میرسید و به این صورت در نماز می ایستادن. اما امروزها که امیدوارم این خداوند هرچی زودتر این بلا را از همه بندگانش به هر حال دور کنه و تا همه در صحت و عافیت زندگی کنن و انسان ما بتونیم باز همانند سابق به اون چیزی که نحوه و طریقه شریعت هست ما بتونیم نماز بخونیم. انشاءالله که اون زمان به زودی پیش بیاد. سوال بعدی ما اینه که خواهری پرسیدن که اگر مطلقه کسی که طلاق گرفته باشه حامل باشه و بعد از چند ماه از طلاقش بخوان برگردن، یعنی شوهر میخواد اون رو برگرده به منزل خودش، آیا میتونه با وجودی که چند ماه از طلاق گذشته؟ ببینید خانمی که حامل باشه حکمی فرق میکنه. و اولات الاحمال اجلهن ان یضعن حملهن، قرآن میفرماید اونهایی که حمل دارن، حمل میکنن، عدهشون فرق میکنه. عده اونها اینه که چیه وضع حمل بشه. این وضع حمل احتمال داره که قبل از عده بقیه افراد باشه که حامل نباشند، یعنی شاید یه هفته، یه روز، 2 روز، 10 روز، به هر حال 1 ماه زودتر بشه یا بعد از واقع شدن طلاق به این ایام چیه این پیش بیاد و شاید 8 ماه 9 ماه طول بکشه، 7 ماه طول بکشه از زمان طلاق. به هر حال هر دو چیه وارده، یا اینه که سرعت پیدا میکنه انتهای به هر حال عده، یا اینه که چیه تأخیر پیدا میکنه وضع حمل. حالا این اجازه رجوع بستگی داره به چی؟ به وضع حمل، به اتمام عده. اتمام عده هر وقتی میخواد باشه، حالا اون مرد هم چیه اون اجازه‌ای که داره تموم میشه. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه این مطلب رو انشاءالله دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم. برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود که خانمی که حامل هست اگر طلاق بگیره آیا اون مرد حق رجوع داره و اگر از چند ماه بگذره یا نه؟ بله، خدمتتون عرض شد که این رأی اختیار مرد برای به هر حال رجوع در اون چیزی که گفته و تصمیمی که داشته برمیگرده به مدت عده در زن حامل، که اگر مدت عده وجود داشته باشه، این وضع حمل نشده باشه، شاید 5 ماه 6 ماه از طلاق بگذره، بازم این چیه میتونه برگرده نزد به هر حال علما و این حق براش باقی هست. اما اگر وضع حمل پایان یافته شده باشه، ولو بعد از 10 روز بعد از این تصمیمش، این حق ازش سلب شده. اما حق رجوع حتی برای خانم حامل هم برمیگرده که اینکه طلاق اول یا دوم باشه. اگر طلاق اول و دوم باشه، بله، همانند بقیه که به هر حال قبلا هم ثابت شده، کسی که مطلق باشه حق رجوع در طلاق اول و دوم باقی هست. اما اگر این طلاق سومش باشه که میخواد بده یا داده، الان مرد دیگه حق رجوعی نداره، حالا قبل از وضع حمل باشه یا بعد از وضع حمل. اگر در طلاق اول و دوم باشه، تا زمانی که وضع حمل نکرده، ایشون میتونن خانم رو برگردونن به زندگی خودشون و به هر حال به زندگی خودشون ادامه بدن. اما اگر که در طلاق سوم باشه، دیگه این حق نداره و این حق ازش سلب شده و نمیتونن که این کارو انجام بده، دیگه رجعی نیست و باین شده. بله. برمیگردیم یا سوال دیگری رو باز میکنیم که میفرمایند خوردن پرندگانی که غذاهای اونها از نجاست باشه، مثل خون اینها، برای اینکه حالا میگن که
بزرگ بشه و فلان. حالا من نمیدونم تا چه حد این درست باشه. میگه این به هر حال این غذایی بهشون میدن که حالا از خون و مردار و نمیدونم چیزا باشه. آیا این خوردن این گوشت این مرغ حلال هست یا نه؟ در شریعت در فقه یک به هر حال مصطلحی هست و اون اصطلاح به نام برای حیواناتی که از نجاست تغذیه میکنند، حالا بهشون بدن یا اینکه خودشون عادت دارن این رو به هر حال تغذیه میکنن، اینو به عنوان جلاله به هر حال نامیده میشه. میگه که حیوانی که از نجاست تغذیه میکنه به عنوان جلاله هست که به هر حال فقها برای خوردن حالا گوشت اینها یا اینکه از شیر اینها استفاده بشه به هر حال بر اساس حالا احادیثی که اومده حکم دادن. در احادیث مختلفی اومده که در یک از احادیث رسول الله صلی الله علیه و آله از ابن عباس هست که ان النبی صلی الله علیه و آله نهى عن لبن الجلاله، این که از لبن یا شیرش چیکار کرده؟ نهی کرده که حیوانی که داره تغذیه میشه از نجاست از شیرش استفاده بشه، مردم بخورند. و در جای دیگر حدیث دیگری هست که از ابن عمر رضی الله عنهما میفرمایند که نهى رسول الله عن اکل جلاله و البانها، و از خوردن گوشتش و شیرش اینا چیکار کرده؟ نهی کرده. و در حدیث دیگری از هست که از عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله عنهما همچنین رسول که میفرمایند رسول الله صلی الله علیه و آله در جنگ خیبر نهى عن لحم الحمر الاهلیه و عن الجلاله و رکوبها و عن اکل لبنها و الی آخر. میفرماید که در زمان خیبر از این چیزها چیه نهی کرد رسول الله صلی الله علیه و آله از حمر اهلی و همچنین از جلاله، یعنی همون حیوانی که از نجاست تغذیه میکنه، و حتی سوار شدنش و حتی خوردنش و استفاده از شیرش، یعنی همین اینها رو جمع کرده در این حدیث. پس اون چیزی که نهی شده یک خوردن گوشتش هست و خوردن شیر هست اگر شیردار باشه، و همچنین از سوار شدنش. حالا این دیگه خیلی عجیبه که سوار شدن حیوان هم چیه؟ گفتن این از این حدیث برمیاد که منظور یا حکمت یا اسرار اون منع برمیگرده به اون اثری که نجاست روی این حیوان گذاشته در متعفن کردن حالا طعم گوشت و همچنین عرقش و همچنین وجود آثار این نجاست در شیرش که حتی بوی بد بده اینها. و از اینجاست که بنابراین علما اختلاف دارن که حال حیواناتی که نجاست تغذیه کرده اما هیچ اثری در گوشت و شیر و اینها پیدا نمیشه، یعنی هیچ بوی تعفنی نمیده، اصلا خیلی طبیعی به حساب بیاد، آیا خورده بشه یا نه؟ فرمودن که جمهور بر این هستن که بله جایزه که به هر حال از گوشت اینها استفاده بشه، زیرا که هیچ اثری در از اون چی که خورده در گوشتش و در شیرش مشاهده نشده و همچنین در عرقش، پس عرقش هم که درست باشه میشه سوارش شد. و اما امام احمد میفرماید که نه، به مجرد اینکه این غذاش باشه دیگه تمام جایز نیست. و بعضی میگن که حالا اگر غذاش اکثرا نجاست باشه و اقلش غذای علوفه تمیز و پاک و درست باشه، میگن که باز برمیگرده به این که اگر اثر گذاشته روی گوشتش اینها طبعا حرام هست و الا فلا. به هر حال اون چیزی که هست که فقها اتفاق دارن که برای این که بشه از این حیوان استفاده کرد میبایستی چند روز اون رو در منزل نگه داشت و اون رو از نجاست ها دور کرد و غذای خوب بهش داد، یعنی طعام علوفه خوب بهش داد. و اگر چند روز بگذره و از این علوفه درست و صحیح تغذیه کنه، چیه؟ گوشتش درسته و خوردنش هم صحیح هست. بعضی موندن بر این که حالا چند روز باشه، گفتن که خب اگر شتر و گاو باشه حتما 40 روز باید بگذره، اگر بز و گوسفند باشه حالا 1 هفته بگذره، اگر مرغ و پرنده اینها باشه 3 روز بگذره. بعضی گفتن نه، این مسائل وجود نداره، مگر این که بگیم چه زمانی انسان متوجه میشه که حالا به حساب طعم خوب رو به دست آورده، یعنی تغییر و تحول پیدا کرده از اون چیزی از اون بوی بدی که داشته و اینها. از زمانی که تغییر پیدا کنه پس مانعی نداره و درست هست. و اون چیزی که در این باب این مطلب رو میگیم که به صحت ما رو به هر حال سوق میده به قبول کردن این که منظور همون اثری است که روی حالا
گوشت و شیر و اینها میگذاره و همون سبزیجاتی است که بعضی موقع به هر حال به مصرف میرسونیم همه و شاید هم که از کود و وسایل دیگر آبهای به هر حال شاید نجس این آبیاری کنن و میبینیم که کسی از فقها رأی نداده که حالا این سبزیجات خوردنش درست نیست و صحیح نیست، زیرا که از آب نجاست، نه، زیرا که تجزیه و تحلیلی که خواهد شد و در حال عناصر اون آب مبدل خواهد شد به چیزی دیگری که مطلوب هست برای اون سبزیجات، به هر حال اون رو این تغییر و تحولی که پیش میاره براش چیکار میکنه؟ حکم صحت براش به جا میذاره و درست میشه. پس اینجاست که درست هست که در حال حیوانی که گوشتش و شیرش عوض نشه، تغییر نکرده، متأثر نشده با اون چیزی که میخوره، ازش استفاده کرد. اما اگر حیواناتی که تغذیه میکنن از نجاست و طبعا بو و طعم به هر حال حتی شیر اینهاشون تغییر پیدا کرده، درست نیست خوردنش تا اینکه این عوض بشه و صحیح بشه. والله اعلم. سوال بعدی ما این که آیا شادی کردن و اظهار خوشحالی نمودن با مرگ یک ظالم و یا بگیم که به هر حال آیا درست هست یا نه؟ اگر توضیح بدید ممنون میشم. اگر کسی سبب به هر حال ظلم بشه بر افراد جامعه، برای دوستان و اهل دین و ایمانش، طبیعی است که وقتی که این فوت کنه و از بین بره یا اصلا منتقل بشه از اون محل، همه خوشحال میشن. طبیعی است که همه خوشحال میشن، زیرا که شر اون از اینها چیه؟ کم شده و کم خواهد شد. اینجاست که حالا بگیم که به غض نظر از که ما حکم شرعی به این فعل بدیم که اونها خوشحالیشون مطلوب هست یا غیر مطلوب هست، صحیح هست یا حرام هست یا جایز هست یا نه، بگیم که فطرتا انسان خوشحال میشه وقتی موانعی از جلوش برداشته میشه، وقتی که به هر حال شر و مصیبتی ازش چیه؟ ازش به هر حال برطرف میشه و رویگردان میشه ازش. طبیعی است که در یک حدیثی است که این مطلب رو میرسونه، رسول الله صلی الله علیه و آله یک به هر حال فرمودن که جنازه رو دیدن، فرمودن که آیا این مستریح هست یا مستراح منه، او کما قال رسول الله صلی الله علیه و آله، آیا این کسی است که راحتی پیدا کرده یا این که ازش راحت شدن؟ فرمودن که یا رسول الله منظور چیست؟ تو این چگونه هست این که این مرد که فوت کرده دیگه؟ فرمودن که مستریح هست یعنی که خودش آدم صالح درستی بوده که از مشاکلات دنیا راحت شده، از سختی های دنیا و خستگی های دنیا راحت شده. مستراح منه این که وجودش یک نقمت بوده، یک مشکل بوده، مصیبت بوده بر برادران و دوستان و همشهریان و عزیزان و نزدیکانش و مردم از شر این راحت شدند این مستراح منه است. و این امر طبعا من باب الجزاء من جنس العمل طبعا اثر داره در نتایج کار خودش بعد از مرگش. جنازه ای از جلو رسول الله رد شد، مردم درش ازش تعریف و تمجید کردن، فرمودن که وجبت. دیگری رو بعد از مدت کسی دیگر رو آوردن، باز مردم ازش طبعا حالا نمیگیم بدگویی کردن، گفتن که خب به هر حال خدا ببخشدش، اینطور بوده اینطور میکرده و اینا. رسول الله فرمودن که وجبت. و حضرت عمر رضی الله عنه سوال میکنه یا رسول الله در تمجید فرمودین وجبت، در اینجا تجریح بود، بازم به هر حال اخبار ناخوشایند از این مرد بود، بعد فرمودید که وجبت. فرمودن بله، شما گواهانی هستید در روی زمین، شهدای الله فی الارض، شما به هر حال گواهان خداوند عزوجل هستید که خداوند به قول شما اعتبار میده در زمین. اون یکی ازش تعریف کردین، خب جنت براش واجب شد. این یکی ازش بد گفته شد، بس یعنی چی؟ عذاب براش واجب شد. اینجاست که همین اینا میرسونه که وقتی که ظالمی به هر حال
از بین بره و هلاک بشه، طبعا مظلومین خب خوشحال خواهند شد و راحت خواهند شد از دستش. پس اینجا درش نمیگیم که اینها خوشحالیشون حالا باعث گناهشون میشه و اینکه گناه برشون پیش میاد و مسائل دیگه، نه، بلکه حتی خداوند عزوجل باز دفع شر و دفع مصیبت رو یک نعمت شمردن. در فکر کنم در احزاب بودیه وقتی فرمود بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الذین آمنوا اذکروا نعمت الله علیکم اذ جاءتكم جنود فارسلنا علیهم ریحا و جنودا لم تروها. شما نعمت خداوند را یاد کنید اون زمانی که دشمنان خواستن به شما حمله کنن رو روی آوردن به طرف شما، و اما خداوند عزوجل این رو به هر حال این از شما برگردان، اینکه یک لشکری را فرستادند که این را چه مصیبت اینها از شما برگردونه. پس برگرداندن این مصیبت یک نعمت به شما رفت. به حسن بصری رضی الله عنه وقتی خبر مرگ حجاج بن یوسف ثقفی دادن سجده فرمودن، سجده کردن. قبل از اون حضرت علی رضی الله تعالی عنه وقتی که در بین کشته شدگان کسی بود ذوالسدیه یا اینکه به هر حال رأس خوارج در آنجا بود و خبردار شدن که کشته شده و در زمره اون کشتگان وجود داره، رسول حضرت علی سجده کردن. پس این درست هست و واقع هست. ظاهرا ما وقت ما به پایان رسیده و در آخر همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک و اتوب الیک و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.